ویدیو رو تا آخر ببین. رفتار بد انجینرهای برق با خانه شاهین. ببینید شاهین آمد که خانهش خراب شده. ویدیو رو تا آخر ببینید نباشید. شاهین به خانه جدید آغاز کرد که خانه جدید بسازه و چوچه هاش هم که آیستا آیستا تولد بشه. چه قشنگ تولد شدم. هیچ شاهینای قشنگ شد. ویدیو رو لایک، چنل رو سابسکرایب کنید، نظرات در کامنت بنویسید، لایک فالو